دونده هزار تو، ویروس و بقا. وقتی دونده هزار تو شبیه زندگی واقعی میشه. یه لحظه صبر کن. تا حالا فکر کردی فیلم دونده هزار تو یا میز رانر چقدر شبیه دوران کووید 19 بود؟ تو این ویدیو من رفتم سراغ پیدا کردن شباهت‌های عجیب و غریب بین این فیلم هیجان انگیز و تجربه‌هایی که تو دوران همه‌گیری داشتیم. آماده شو برای یک سفر سریع به دنیای دونده هزار تو و پیدا کردن شباهت‌ها با دوران کرونا. ببین، نمیخوام تئوری توطئه درست کنم، اما خیلی از فیلم‌های هالیوودی حقیقت‌های کوچیک رو در کنار دروغ‌های بزرگ میگن. شیوع رو یادتونه؟ وی مثل وندتا، آرمان شهر، گذرگاه کاساندرا، واکینگ دد، همه این سریال‌ها قبل از وقوع کرونا بود و محتوای همه مربوط به یک ویروس دستساز، به یک ویروس با میزان مصری بودن بسیار بالا که تعداد زیاد قابل توجهی رو نابود کرد و فقط افرادی ازش جون سالم به در می‌بردن که یا خودشون این نقشه رو کشیده بودن یا بدنشون به طور طبیعی مصون بود و هوش‌های برتر داشتن، خصوصاً هوش فیزیکال. بیاین یک سری به دونده هزار تو بزنیم. در سال 2014 منتشر شد، یعنی 5 سال قبل از کرونا. داستان از جایی شروع میشه که یک بالابر شخصی رو وارد محیط بسته‌ای میکنه. این شخص که حافظه‌شو به صورت کامل از دست داده، حتی اسم خودش یادش نمیاد. متوجه میشه گویا همه همینطور بودن. هیچی از گذشته نمیدونن و نمیدونن باید چطور از این محیط بیان بیرون. دروازه‌های مرموزی دور محیط وجود داره که گاهن باز و بسته میشن، ولی همه اجازه رفتن به داخل دروازه رو ندارن. فقط یه عده‌ای که بهشون میگن دونده. علت این همه سختگیری چیه؟ وجود موجوداتی به نام گریور. جالبه که بدونید که توی سال 2023 یه ویروس کامپیوتری شناسایی شد که اسمش گذاشتن گریور. یک بدافزار که از الگوریتم‌های رمزنگاری قوی برای قفل کردن فایل‌های قربانی استفاده می‌کنه. به طور خاص سیستم‌های ویندوز رو هدف قرار میده. مخفی کاری میکنه. تلاش میکنه تا فعالیت‌های خودش رو پنهان بکنه و از شناسایی توسط نرم افزارهای اهمیتی جلوگیری میکنه. از تکنیک‌های خیلی پیشرفته استفاده میکنه. جالبیش اینجاست که توی این فیلم همونطور که میبینین گریور یه چیزی تو همین مایه هست. گریورها موجوداتی مکانیکی و ارگانیکی هستن که در هزار تو پرسه میزنن. ظاهرشون بزرگ و هراسناک است. بازوهایی با چنگاله خیلی بررنده دارن. رفتارشون بسیار تهاجمی و خشنه. هوش محدودی دارن و بیشتر بر اساس غریزه و برنامه‌ریزی عمل میکنن. سرعت بسیار بالا دارن، به طوری که از گلیدرها میتونن سبقت بگیرن. استقامت اونها بالاست. میتونن برای مدت طولانی بدون توقف حرکت کنن. قدرتشون خیلی بالاست. میتونن به راحتی گلیدرها رو از بین ببرن. سم بسیار قوی دارن و میتونن گلیدرها رو مسموم بکنن و به صورت خودکار در هزار تو تولید میشن. هر کسی که توسط گریور نیش میخوره محکوم به مرگ بود، چون تمام سیستم عصبیش سمی میشد و به شدت حمله میکرد و خطرناک میشد. سم گریورها حاوی ویروس فلر هستن. انسانهایی که فلر میگیرن بهشون میگن کرنک. این ویروس به دلیل تأثیرات مخربی که بر روی مغز و حالت روحی انسان‌ها میذاره، اونا رو به موجودات خطرناک و غیرقابل کنترل تبدیل میکنه. در رابطه با ویژگی کرنک‌ها باید بگم که از لحاظ جسمانی و ظاهری معمولاً ظاهری زشت و بیمارگونه دارن و پوستشون رنگ پریده است و آسیب دیده و ملتهب. از لحاظ روانی به شدت به حالت جنون و دیوانگی رسیدن. اونا به شدت پرخاشگر، بیقرار و دارای رفتارهای نامنظم و غیرقابل پیش بینی. ممکن به صورت ناگهانی یا فرار کنن یا حمله. از لحاظ فیزیکی تهدید بسیار جدی هستن برای کسانی که با اونا در تماسن و اینکه نابودی اجتماعی رو در بر دارن. معمولاً به خاطر ابتلا به ویروس کرنگ‌ها از جامعه طرد میشن و مکان‌های دورافتاده یا غیر بهداشتی فرستاده میشن. خیلی از اونا تو گروه‌های جمع میشن و به رفتارهای خطرناک و وحشیانه ادامه میدن. کرنگ‌ها و ویروس فلر نمایانگر خطرات ناشی از ویروس‌های بیولوژیکی و شرایط فاجعه بار بشری هستش. حالا بیایم برگردیم به کرونا. شخصی که کرونا میگیره ظاهر بیمارگونه و رنگ پریده داره، تقریبا شبیه کرنگ‌ها. حالا نه به اون شدت، ولی ظاهر بیمارگونه داره. مصری هستش، سرعت انتشارش بالاست. مثل تبدیل شدن هر انسانی به کرنگ توسط یک کرنگ دیگه. مثل فلر نابودی اجتماعی رو در بر داشت.
خودتون دیدین که چه بلایی سر مدرسه و علم و ارتباطات و جامعه اومد و مثل کرونا این ویروس یک ویروس بیولوژیکی بود. از لحاظ روانی فلر انسانها رو پرخاشگر و مجنون میکرد و جالب اینجاست که تحقیقات نشون داده که کرونا میتونه اثرات مغزی داشته باشه. این اثرات میتونن از کاهش عملکرد ذهنی تا سکته مغزی متغیر باشن. بعضی از عوارض مغزی ناشی از کرونا مثل اختلالات شخصیتی هست، یعنی مشکل در حافظه، تمرکز یا حتی توانایی یادگیری. سردرد، سرگیجه، خستگی مفرط میتونه مشکلات بینایی ایجاد کنه، میتونه اختلالات حسی ایجاد کنه، افسردگی، خواب‌آلودگی و حتی فراموشی. جالب نشد؟ همه این آدمو فراموشی گرفتن. توماس با بقیه فرق داشت. زودتر از بقیه اسمشو به یاد آورد و از همون اول کنجکاو بود و اهل ریسک کردن، یعنی آیکیو بسیار بالا داشت. به علاوه علیرغم اینکه هر کسی که حتی یک شب فقط وارد میز شده بود اصلا بر نگشته بود، اما نه تنها توماس برگشت بلکه یک گریور رو کشت، لذا به جمع دونده ها پیوست. از لحاظ فیزیکی هم هوش بالایی داشت، هوش پیکیو. توماس انسان دوستی بسیار بالا داشت و قصد کمک به همه رو از همون اول داشت. ایکیو خوبی داشت. توماس خواب میدید. خوابهایی که انگار وارد یک آزمایشگاه شده و صدای زنی که میگه ویکت خوبه، در حالی که هیچ کسی خواب نمیدید. پس شهود داره و یک جورایی ایمان. اسکیو. در فاصله کمی دختری توسط بالابر بالا آورده شد که گویا آخرین نفر برای همیشه بود. نکته عجیب این بود که این دختر بعد از به هوش اومدن اسم توماس رو صدا می‌کرد. اسم خودش رو از ابتدا یادش بود و 2 عدد دارونما به نام ویکت توی جیبش بود و خوابم میدید. یعنی توماس و تریسا با بقیه فرق داشتن. حالا بیایم برگردیم به دنیای خودمون. پروژه از سال 1390 توسط آدولف هیتلر استارت خورد به اسم پروژه اصلاح ژنی. اونا به این باور بودن که مردم آلمانی به ویژه نژاد آریایی برتر از بقیه نژادها هستن و این عقیده باعث شد تا سیاست‌های اصلاح ژنی تو اون زمان به اجرا گذاشته بشه. برنامه اصلاح ژنی کار هوشمندانه‌ایه، باعث میشه اصلاح ژن صورت بگیره و افرادی که نقص‌های متفاوت دارن به دنیا نیان و عوضش هر شخصی که به دنیا میاد قوی، مستون و مفید برای جامعه و دولت باشه. اما برای رسیدن به این هدف لازم قربانی‌های وجود داشته باشه که قضیه رو از حالت اخلاقی خارج میکنه. بعضی از این برنامه‌های اصلاح ژنی شامل اینجور موارد هستش، مثل تجربیات بر روی نژادها، عقیم‌سازی اجباری، حذف افراد با اختلالات ذهنی و جسمی. اون زمانا هیتلر زمانی که میدید شخصی اختلال جسمی یا ذهنی داره کل خاندانش رو نابود میکرد که دیگه به صورت کامل بتونه این ژن رو حذف بکنه. و نمایشگاه‌های نژادی که افراد رو بر اساس ویژگی‌های فیزیکی و نژادی تقسیم بندی می‌کردن وجود داشت و یک سری ایده‌هایی برای تغییر ژنوم و اصلاح ویژگی‌های ژنتیکی مطرح شد. ولی پیامدش اونجوری که فکر می‌کنیم نبود. ایده‌هایی که از طریق پروژه‌های اصلاح ژنی هیتلر منتشر شد به طور مستقیم تو سیاست‌های فاشیستی و نژادپرستانه تاثیرگذار بود و میتونست به نسل‌کشی و جنایات علیه بشریت منجر بشه. سوء استفاده از علم ژنتیک، نژادپرستی، اینا همه تجربه وحشتناکی رو تو تاریخ بشر به وجود آورد و جامعه جهانی رو برانگیخته کرد. کسایی که مورد توجه هیتلر بودن و کشته نمی‌شدن از یک فیلتر بزرگ اومده بودن بیرون. از لحاظ هوش‌های متفاوت آزمایش شده بودن و سربلند بیرون اومده بودن. لذا بهشون میگفتن ژن برتر. حالا سوال اینجاست که آیا این پروژه هنوز هم در خفا ادامه داره؟ جواب بله هست. موضوع اصلاح ژنی و ویرایش ژن‌ها هنوز هم در عرصه علم و فناوری به شکل‌های مختلف ادامه داره. هرچند که سعی می‌کنن دقت و ملاحظات اخلاقی بیشتری توش به کار ببرن. به عنوان مثل درمان بیماری‌های ژنتیکی. وقتی که ما ژن رو ویرایش بکنیم میتونیم یک سری از بیماری‌های ارثی رو ازش جلوگیری بکنیم. یا اینکه میتونیم توی تولید غذا و کشاورزی از ژنوم اصلاح شده استفاده کنیم. یعنی از تکنیک‌های ویرایش ژن برای ایجاد گونه‌های جدیدی از محصولات که مثلا مقاوم به آفت‌ها باشن یا اینکه برای بهبود کیفیت غذا ازشون استفاده کنیم. همونطور که همه ما فهمیدیم و به مرور زمان بهمون ثابت شد، کرونا یک ویروس دستساز بود. مطالعات نشون میدن که ویروس کرونا ممکنه تأثیراتی روی ژنتیک داشته باشه.
مثل همه ویروس‌ها در طول تکثیر خودش جهش میکنه. خب این جهش‌ها میتونن روی شیوع، روی شدت بیماری و پاسخ به درمان تاثیر بذارن. بعضی از مطالعات نشون میدن که عفونت کووید 19 میتونه بر بیان ژن در سلول‌های بدن تاثیر بذاره. این تغییرات میتونن به طور موقت یا حتی در بعضی مواقع دراز مدت باشن. و تاثیر بر سیستم ایمنی. این آسیبی که به سیستم ایمنی زده میشه توسط کووید 19 میتونه به توانایی بدن تو مبارزه با بیماری‌ها و همچنین تو فرآیند سلولی مرتبط با ژنتیک تاثیر بذاره. همونطور که میدونین کرونا خیلی‌ها رو کشت. ورزشکار و انسان‌های به ظاهر قوی همه اینا رو نابود کرد. چه کسایی رو نابود نکرد؟ کسایی که سیستم ایمنی قوی داشتن. بعضی از مطالعات نشون میده که وجود بعضی از ژن‌ها میتونه به تقویت پاسخ ایمنی فرد در برابر کووید 19 کمک بکنه. اونها این ژن‌ها و فاکتورهای خاص رو در خونشون داشتن و نمیترسیدن. مثل ژن HLA، مثل ژن IFITM3 که به تولید پروتئین‌هایی کمک میکنه که میتونن با ویروس مقابله کنن، مثل ژن‌های TLR که در شناسایی و پاسخ به عفونت‌های ویروسی کاربرد دارن، مثل ژن ACE2 که بر میزان عفونت و شدت بیماری تاثیر میذاره و ژن‌های مرتبط با سیستم ایمنی. با این احتساب کرونا ممکنه بخشی از پروژه اصلاح ژنی باشه. قضاوت با شما. درست مثل میز رانر، ویروسی پخش شده و افرادی از این ویروس حداقل در مراحل اولیه مسون موندن، لذا اونا رو برای انجام تست به گلید فرستادن تا از این طریق نحوه مواجهه انسان‌ها رو با ویروس ببینیم، بلکه درمانی شاید بتونیم براشون پیدا بکنیم. در میز رانر افرادی رو که از یک ویروس مسون مونده بودن حداقل در مراحل اولیه رو داخل گلید فرستادن تا روشون تحقیق بشه. این روند درمانی پر از خشونت بود و توسط سازمانی به نام ویکت رهبری میشد. این سازمان میخواست درمان رو پیدا کنه ولی به هر قیمتی. لذا ویروس فلر رو ذره ذره به آدم‌های به ظاهر مسون تزریق میکرد تا ببینه واکنش افراد چیه، تا شاید بشه مهندسی معکوس کرد و سازوکار این ویروس رو فهمید. همچنین توی مجموعه دونده 1000 تو وقتی یک گریور کسی رو نیش میزنه، فرد وارد فرایندی به اسم دگرگونی میشه. این فرایند به منظور بازیابی خاطرات سرکوب شده یا دستکاری شده توسط خود ویکت هستش. ویکت این کار رو انجام میده تا واکنش‌های دوندگان رو به خاطرات و استرس مختلف بررسی بکنه. به صورت خلاصه میشه گفت دلیل یادآوری خاطرات بعد از نیش خوردن بخشی از آزمایش‌های ویکت برای ارزیابی و دستکاری شرکت کنندگان هستش. درمان در خون بچه‌های مسون هست، اما به صورت آزمایشگاهی نمیشه این درمان رو درست کرد. مغز افراد ایمن آنزیم تولید می‌کرد و همین که از خون جدا می‌شد به عنوان یک عامل قدرتمند برای کاهش شیوع ویروس به کار می‌رفت. پس درمان پیدا شد. نه دقیقاً. آنزیم نمیتونست فراوری بشه. فقط از بدن ایمن برداشت میشد. جوونا که البته ویکت کارشون متوقف نکرد. اگه به کارشون ادامه میدادن کل یه نسل قربانی تمامش. اونا نیاز دارن که از خون این بچه‌ها استفاده کنن. لذا بچه‌ها یکی یکی خونشون گرفته میشه تا ببینن روی ویروس چه اثری داره. به علاوه سازمان ویکت بدن قربانیان رو به دلایل متفاوتی نگه میداره که بیشترش مربوط به تحقیق و توسعه درمانه. هدف اصلی نگهداری بدنها مطالعه دقیق‌تر ویروس هستش. نحوه پیشرفت اون توی بدن و تأثیرش روی مغز. ویکت امیدوار بود که با این تحقیقات بتونه سرنخ‌هایی برای پیدا کردن درمان یا راهی برای کنترل بیماری پیدا بکنه. یک کار دیگه که ویکت انجام میداد توسعه سرم بود. پاتن‌هایی که در واکنشاش تولید میکنه قوی‌ترین پاتن‌هایی هستند که تا به حال مشاهده شده. و الان در حال استخراج یک سرم جدید هستیم و می‌خوایم با ویکت از بدنهای آلوده برای استخراج و توسعه سرم استفاده می‌کرد. این سرم به عنوان یک روش درمانی بالقوه برای افراد مبتلا به این ویروس و به عنوان یک اقدام پیشگیرانه برای افرادی که تو معرض خطر بودن در نظر گرفته می‌شد. یادتونه توی زمان کرونا هم ما سرم درمانی داشتیم؟ تزریق سرم خون افراد آلوده به ویروسی که بهبود پیدا کرده بودن به عنوان واکسن یک ایده‌ایه که تو گذشته مورد بررسی قرار می‌گرفته. تو بعضی از موارد خاص استفاده می‌شده، اما ملاحظات و خطرات خاص خودش رو هم داشته. این روش اسمش هست ایمنسازی غیرفعال یا سرم درمانی و مکانیزم‌های متفاوتی نسبت به واکسن‌های معمولی داره.
مزایای اون محافظت خیلی فوری هستش، مناسب برای افراد خاص هستش و معایبش میتونه ایمنی موقت باشه، یعنی موقتاً باعث ایمنی میشه. ممکنه چند هفته یا چند ماه بیشتر دوام نیاره. ممکنه خطر انتقال بیماری‌هایی مثل HIV و هپاتیت رو داشته باشه. ممکنه واکنش‌های آلرژیک بده. ممکنه بیماری سرم بده. و اینکه اهدا کنندگان ممکنه کم باشن. درست مثل فیلم. کار بعدی ویکت شناسایی افراد مقاوم بود. ویکت به دنبال افرادی بود که به صورت طبیعی در برابر ویروس مقاوم بودن. با مطالعه بدن این افراد بعد از مرگ امیدوار بود تا مکانیزم‌های مقاومت طبیعی رو درک بکنه و از اون رو برای توسعه درمان موثرتر استفاده بکنه. مسئله بعدی برای آزمایش بود. بدنه آلوده میتونستن برای آزمایش داروها یا درمانهای جدید مورد استفاده قرار بگیرن. اگرچه این یک روش خیلی غیر انسانی بود، اما ویکت برای تسریع فرایند یافتن درمان ازش استفاده میکرد. شاید میخواستن تفاوت یه فرد عادی با افراد مسئولی مثل تو رو متوجه بشن. به طور خلاصه میشه گفت ویکت با نگه داشتن بدنهای قربانیان به دنبال درک بهتر این بیماری بود. اقدامات اونا با وجود داشتن هدف ظاهرا خیرخواهانه خیلی غیر اخلاقی و بیرحمانه بود. به طور خلاصه میشه گفت درمان در خون بچه‌هایی هست که به صورت ژنتیکی برترن و به واسطه هوش‌های برترشون از بیماری بیشتر در امانن. حالا بیاین درباره خود کرونا و خون صحبت کنیم تا متوجه شباهت‌های این فیلم با زندگی واقعی بشیم. در سال 2009 از مردم خواسته شد تا نمونه بزاق خودشون رو یا چند قطره از خونشون رو برای یک پروژه ژنوم انسانی اهدا کنن تا بشه دارویی برای سرطان پیدا کرد. به طور رسمی اعلام شد که دانشمندان در سال 2003 به ژنوم تقریباً کامل انسان دسترسی پیدا کردند، اگرچه هنوزم بخشایی وجود داشت که به صورت کامل توالیابی نشده بودند. در سال 2022 بود که یک گروه بین‌المللی از دانشمندان به صورت کامل ژنوم انسان رو تعیین توالی کردند. وقتی دانشمندان به ژنوم کامل انسان دسترسی پیدا کنن چه اتفاقی ممکنه بیفته؟ اتفاقای خوبی که ممکنه بیفته اینه که ژن درمانی میتونه صورت بگیره. با بررسی ژنوم هر فرد میشه داروهایی تولید کرد که دقیقاً برای همون فرد طراحی میشن. میتونه باعث پیشگیری از بیماری‌ها بشه. میتونه کشف رازهای پیری رو انجام بده. میتونه بهبود عملکرد شناختی رو با خودش همراه داشته باشه. یعنی با شناسایی ژن‌هایی که در یادگیری، حافظه و سایر عملکردهای شناختی نقش دارن، میتونیم راههایی برای تقویت این عملکردها پیدا بکنیم و از زوال عقل جلوگیری بکنیم. اما مسائل بعد احتمالیش چی میتونن باشن؟ میتونن تبعیض ژنتیکی باشن. مثلا تبعیض در استخدام. افرادی که دارای فلان ژن هستن رو استخدام نمی‌کنیم. میتونه باعث تبعیض در بیمه بشه. شرکت کننده هایی که فلان اطلاعات ژنتیکی رو دارن براشون تعیین نرخ بیمه میشه یا مثلا نمیشه. میتونن مهندسی ژنتیکی نوزادان رو انجام بدن. میتونن سلاح‌های بیولوژیکی تولید کنن. عوامل بیماریزا تولید کنن. اطلاعات ژنتیکی میتونه برای تولید عوامل بیماریزای جدید و خطرناک استفاده بشه. میتونه برای اهداف تروریستی یا جنگی مورد استفاده قرار بگیره. میشه گروه‌های خیلی خاصی رو مورد هدف قرار داد. سلاح‌های بیولوژیکی میتونن جوری طراحی بشن که فقط گروه‌های خاصی از مردم رو هدف قرار بدن و به این ترتیب نسل کشی ژنتیکی ادامه دار میشه، همون کاری که هیتلر میکرد. همچنین نقص حریم خصوصی داره. یک هکر میتونه اطلاعات ژنتیکی شما رو بدزده. اولین بار در دسامبر 2019 در ووهان چین کرونا شروع شد و به سرعت در سراسر جهان گسترش پیدا کرد. میشه گفت سال 2019 الی 2020 رسما این ویروس پخش شد تو دنیا و تا سال 2022 هم ادامه داشت. ویروسی ساخته شده که به کمک اون بشه هر چی آدم قوی وجود داره رو استخراج کرد و دسترسی به ژنوم کامل هم داشت. فکر خوبیه نه؟ مدت زمان 2019 2020 الی 2023. فیلم مد نظر با شباهت‌های عجیبش به کرونا مدت زمان اکرانش سال 2014 الی 2018 بود. یه بار دیگه تاریخ‌ها رو مرور کنیم. واقعیت‌های کوچیک در کنار دروغ‌های بزرگ. ما برای درمان ویروسی که هنوز دارویی براش کشف نشده یه پیش دارو می‌خوایم که انسان رو یکم قوی‌تر کنه. اگه یادتون باشه موقع کرونا گفته شد که این ویروس از خانواده ابولا و سارس هست که جهش پیدا کرده. لذا اگه بخوایم به عنوان پیش دارو کاری انجام بدیم لازمه که یه ضد ویروس داشته باشیم که از دسته یا خانواده همین مدل ویروسا باشه و اونا رو نابود کنه. فعلا باید اینا رو پیشکش داشته باشیم، بعد درمان علامتی هم بکنیم تا ببینیم دارویی براش پیدا میکنیم یا نه. اسم این ضد ویروس رمدسیویر بود
که برای ایبولا ساخته شده بود و از دسته کرونا ویروس ها بود. حالا برگردیم به دونده 1000. داخل جیب تریسا 2 عدد آمپول ویکت بود. یه ضد ویروس که فقط یک عنصر کم داشت. چه عنصری؟ همون ژنی که توی بدن بچه مصون پیدا میشه. لذا در صورتی که این دارو وارد خون بشه، سرعت انتشار رو متوقف میکنه. جالب نشد؟ در داستان دونده 1000 تو، آنزیم ویروس به نام ویکت برای درمان بیماری‌هایی که جامعه رو تحت تاثیر قرار داده بود مورد استفاده قرار می‌گرفت، ولی نمیتونست یک درمان 100% و کاملی باشه. چرا؟ به خاطر اینکه تنوع ویروسی و تنوع بیماری‌ها وجود داشت، چون عوارض جانبی وجود داشت، چون تغییرات فردی وجود داشت، چون اهداف اخلاقی و اجتماعی باعث می‌شد قضاوت‌های خیلی سختی با انسانیت داشته باشن. جالب شد؟ مرسی از اینکه تا اینجا همراه هم بودیم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری در مورد فیلم و سریال مورد علاقتون ببینید.